بگاه بنی هاشم، پژوهشگر حقوق در دانشگاه شیکاگو، از همیشه ما رو همراهی میکنن. خوش آمدین خانم بنی هاشمی. فضای دانشگاه به شدت به این در این سطح از فشار رو قرار داره که نیروهای حراست با یک سری افرادی که صورتهای خودشون رو پوشاندن، در حالی که استاد در حال درس دادن است، وارد کلاس های درس میشن و کارت دانشجوی زنانی رو که اجابه اجباری رو رعایت نمی کنن رو ازشون می گیرن. این در قانون خود جمهوری اسلامی آیا پذیرفته است؟ درود. فکر می کنم بهترین نکته رو اشاره کردین. اگر که کسانی که وارد کلاس شدن در حال انجام کار قانونی خود هستن، برای چی صورتهای خودشون رو باید بپوشونن؟ آیا غیر از اینه که کسانی که دارن این کار رو انجام میدن از بیم این که در واقع میترسن که افشای هویت بشن، برای اینکه مردم دانشجویان اونا رو بشناسن و احتمالاً احیانا حتی ممکنه مورد تعقیب قضایی قرار بگیرن، این کار رو دارن انجام میدن؟ من فکر میکنم رویارویی در میان دانشگاه، بین دانشگاه ها، دانشجویان و نیروهای حراست داره به مرزهای باریکی کشیده میشه. یادمون باشه که 3-4 ماه پیش با موج شدید اخراج بسیاری از اساتید روبرو بودیم که تلاش کردن که اساتیدی که در واقع به هر دلیلی به نظر میرسه که ممکنه سمت اعتراضات مردمی ایستاده بودن رو، یا شاید وفاداری خودشون رو اونقدر به صورت که اینها میگن به صورت عملی به نظام نشون ندادن رو یا بازخرید کردن، بازنشست کردن، اخراج کردن، بهشون کلاس مجددی ندادن. با این مسئله روبرو بودیم. بلافاصله بعد از اون با موج دستگیری ها و احضار خیلی از فعالین دانشجویی و دانشجویان به اصطلاح روبرو بودیم. حالا به اون مرحله رسیدیم که داریم کم کم به امتحانات آخر ترم نزدیک میشیم و از طرفی در واقع نیروهای حراست بدون اینکه اجازه این کارو به لحاظ قانونی داشته باشن وارد کلاسی میشن. و از همه نکته به اصطلاح واقعا مبهم قضیه این هستش که اینها چه کسانی هستن که با صورت پوشیده وارد کلاس میشن. آیا نباید الان وزارت علوم نسبت به این موضوع خودش در واقع برخورد مختزی نشون بده؟ ما میدونیم که در طبق کمیته آیین‌نامه دانشجویی و خیلی اساسنامه های دانشگاه مسئله کمیته انضباطی رو داریم. کمیته انضباطی خیلی قوانین مشخص و صریحی داره در ارتباط با مسئله تخلفات دانشجویی. باید روند قانونی طی بشه. اینکه حراست به اصطلاح بدون اینکه هماهنگ بکنه وارد بشه بخواد ضبط کنه دانشجویان، یه مسئله کاملا خلاف هم قوانین کیفری و هم در واقع آیین‌نامه های دانشجویی. خب خانم بنی هاشمی، الان چه راه حل حقوقی دانشجویان برای دفاع از خودشون پیش روشون وجود داره؟ ببینید، با تمام تفاصیل و اتفاقاتی که داره میفته، واقعا ما دانشجویان، به خصوص دانشجو به اصطلاح شهید بهشتی که این دانشگاه زیر نظر وزارت علوم اداره میشه، باید مسئله رو از طریق وزارت علوم پیگیری بکنن، برای اینکه به هر حال این یه تخلف اداری صورت گرفته، یه تخلف به اصطلاح خیلی واضحی در این رابطه صورت گرفته و باید از این جهت به اصطلاح پیگیری بشه. در این حال هر کسی که از این جهت متضرر باشه، اگر کارتشو پس ندن یا بخوان بدون به اصطلاح دلیل قانونی بخوان کارت اون رو ضبط بکنن، هم از طریق مراجع اداری و آموزشی اداره آموزش دانشگاه میتونن پیگیری کنن و هم در صورت نیاز، در واقع هر فردی به هر حال شانس این رو داره که به سیستم قوه قضاییه بره و در این رابطه بخواد پرونده ای رو باز بکنه. اون چیزی که باید همواره در واقع بهش متکی باشیم این هستش که قوانینی که در حال حاضر وجود دارن رو باید همچنان بهشون مستند به این مستندات به اصطلاح رجوع بکنن و در این رابطه بخوان که واکنش به جایی نشون داده بشه. همونطوری که اگر چند نفر حجابشون رو ور میدارن باعث میشه که ریاست دانشگاه پردیس کیش به اصطلاح از مقام خودش استعفا بده، چطور الان به اصطلاح رؤسای دانشگاه شهید بهشتی نسبت به مسئله که کسی با صورت پوشیده بخواد وارد بشه و بخواد حرکت غیر قانونی انجام بده، چطور نسبت به این مسئله واکنش لازم رو نشون نمیدن؟ ممنون از شما پگاه بنی هاشمی، پژوهشگر حقوق در دانشگاه شیکاگو، همیشه ما رو همراهی کردید.